هیچ کس تصور نمی‌کرد درست در دل زمین‌های خشک و آرام غرب اسکندریه شهری دفن شده باشد که بتواند تصویر ما از تاریخ مصر را از نو ترسیم کند. برای قرنها منطقه‌ای به نام قم النقوس تنها یک دشت خاموش به نظر می‌رسید، جایی که بیشتر پژوهشگران باور داشتند از زمان استقرار یونانی‌ها در مصر پس از فتح اسکندر اهمیت پیدا کرده است. اما یک کشف کوچک تمام این پیش‌فرض‌ها را متزلزل کرد. کشفی که شاید در آینده یکی از مهمترین بازنویسی‌های تاریخ مصر را رقم بزند. جرقه‌ای که همه چیز را تغییر داد. داستان از جایی شروع شد که باستانشناسان در حال بررسی بقایای یک ساختار یونانی بودند. در میان آوارها چیزی کاملا ناسازگار پیدا شد. یک دیوار خشتی مصری ساخته شده از گل، کاه و ماسه، دقیقاً همان سبکی که هزاران سال پیش مصریان برای خانه‌ها، انبارها، معابد کوچک و بناهای اجرایی استفاده می‌کردند. همین تکه دیوار کافی بود تا باستانشناسان بفهمند قم النقوس قرنها قبل از یونانی‌ها زنده بوده است. اما ماجرا فقط همین نبود. با ادامه حفاری نشانه‌ها یکی یکی از دل خاک بیرون آمدند. راهروهایی که زمانی محل عبور مردم بوده، اتاقهایی که سقفشان فرو ریخته بود، دیوارهای یک خانه بزرگ و بخشهایی از خیابانهایی که زهکشی داشت، یعنی یک طرح شهری کامل و برنامه ریزی شده. و ناگهان لحظه‌ای رسید که همه گروه را در سکوت فرو برد. بقایای معبدی متعلق به رامسس دوم. معبد رامسس دوم بزرگترین سرنخی که کسی انتظارش را نداشت. رامسس دوم یکی از مقتدرترین فراعنه تاریخ مصر است. پادشاهی که بیش از 60 سال حکومت کرد، ده‌ها شهر ساخت، صدها بنای عظیم برپا کرد و نامش در سراسر مصر، شام و نوبیا ثبت شده. وجود معبدی متعلق به او در قم النقوس یعنی این منطقه نه یک روستای کوچک، بلکه یک مرکز مهم حکومتی یا نظامی بوده است. چرا؟ زیرا رامسس دوم تنها در نقاط حساس جغرافیایی معبد یا پایگاه می ساخت. این یعنی قم النقوس در مسیرهای ارتباطی مهم قرار داشته. احتمالاً محل ذخیره آذوقه یا تجهیزات نظامی بوده. شاید یک ایستگاه میان راهی بین اسکندریه باستانی و دلتا، یا حتی پایگاهی برای نظارت بر تجارت دریایی و زمینی بوده. اما بزرگترین شگفتی هنوز پیدا نشده بود. یک کوزه کوچک اما با بزرگترین راز. در میان تکه‌های سفال باستانشناسان به کوزه‌ای برخوردند که مهر سلطانی روی آن دیده می‌شد. وقتی خاک از روی مهر پاک شد، نامی آشکار شد که هیچ کس انتظارش را نداشت. مری آتون، دختر بزرگ نفرتیتی و آخیناتون. این کشف کوچک مثل یک انفجار در دنیای مصر شناسی بود، زیرا برای بار اول نشان میداد که اصلاحات مذهبی و سیاسی عصر آمارنا حتی به شمال مصر هم رسیده بوده است. بازگشت به دوران آمارنا عجیبترین دوره تاریخ مصر. دوره آمارنا یکی از عجیبترین و بحث برانگیزترین دوره‌های تاریخ بشری است. آخیناتون، فرعون جنجالی، دین مصر را از پایه متحول کرد. حذف خدایان سنتی، تعطیلی معابد 1000 ساله، تمرکز بر پرستش آتون، دیسک خورشید، تغییر سبک هنر، معماری و حتی زبان. هنر آن دوران ناگهان واقعی‌تر، انسانی‌تر و احساسی‌تر شد. پیکره‌ها لاغرتر، چهره‌ها کشیده‌تر و رفتارهای خانوادگی صمیمی‌تر به تصویر کشیده شد. اما نکته مهم این است که تا امروز تصور می‌شد این حرکت فقط در شهر آمارنا و چند منطقه مرکزی محدود مانده است. اما مهر مری آتون ثابت کرد اصلاحات آخیناتون بسیار گسترده‌تر از آن چیزی بوده که تاریخ تا امروز نشان می‌داده است. حتی تا مرزهای شمال مصر هم رسیده بوده است، جایی که هیچ مدرکی از نفوذ آمارنا تصور نمی‌شد. مری آتون، شاهزاده‌ای که تاریخ او را حذف کرد. مری آتون تنها دختر بزرگ آخیناتون نبود، یکی از تأثیرگذارترین زنان دوران آمارنا است.
در بسیاری از صحنه‌های مذهبی کنار والدینش حضور دارد. برخی پژوهشگران باور دارند او پس از مرگ مرموز همسرش سمنخارکر برای مدتی کوتاه به طور غیررسمی فرمانروای مصر بوده. اما چرا تاریخ او را پاک کرده؟ زیرا پس از سقوط آمارنا، جانشینان مصر مثل توتانخامون و بعدها هورمهب دستور دادند تمام نشانه‌های آن دوران حذف شود. معابد تخریب شدند، نامها پاک شدند و شاهزادگان آمارنا تقریباً از تاریخ ناپدید شدند. اما حالا شاید قم-النقوس سکوت 3300 ساله را می شکند. چرا قم-النقوس اینقدر مهم است؟ زیرا این منطقه دقیقاً میان دو منبع حیاتی قرار دارد: دریای مدیترانه و دریاچه مریوت. این موقعیت باعث میشد منطقه‌ای محل تجارت دریایی، مرکز ذخیره‌سازی غلات، منطقه کشاورزی و حتی نقطه اتصال مصر با دنیای مدیترانه باشد. همچنین وجود خیابان‌های زهکشی شده نشان می‌دهد قم-النقوس یک شهر طراحی شده و هدفمند بوده، نه یک روستای تصادفی. و این یعنی احتمالاً پایگاه نظامی، مرکز مالیاتی، انبار کالا، ایستگاه بازرگانی یا حتی یک شهر سلطانی کوچک. بیش از همه ارتباطش با آمارنا و رامسس دوم آن را به تنهایی نقطه تاریخی بی‌نظیر تبدیل می کند. رازهایی که هنوز کشف نشده. باستانشناسان میگویند تنها 5 تا 10% از منطقه حفاری شده و این یعنی شاید هنوز معابدی زیر خاک پنهان هستند. شاید خانه‌های اشراف، انبارهای بزرگ یا مراکز اداری وجود داشته باشد. شاید کتیبه‌ای پیدا شود که نام واقعی شهر را مشخص کند. شاید شیئی پیدا شود که نقش مستقیم خانواده سلطانی آمارنا را نشان بدهد. کشف این اطلاعات می تواند بخشی از تاریخ مصر را کاملاً بازنویسی کند. اهمیت این کشف برای تاریخ مصر. این کشف نشان می دهد دوره آمارنا یک تجربه منعزل نبوده، یک حرکت بزرگ فرهنگی، مذهبی و سیاسی در سراسر مصر بوده است. و مهمتر از آن، قم-النقوس احتمالاً یکی از شهرهای گم شده این شبکه بزرگ بوده است. شهری که داستانش 3000 سال زیر خاک خوابیده بوده و حالا تازه دارد به سخن گفتن شروع می کند.